نوازنده چیره دست را به درگاه شاه ساسانی راه نمی‌دهند. سرکش موسیقیدان محبوب خسرو پرویز او را می‌شناسد. باربد است. سرکش می‌داند که اگر شاه او را ببیند دیگر هیچ رامشگری به چشمش نخواهد آمد. بیامد به درگاه سالار بار، درم کرد و دینار چندین نثار. بدو گفت رامشگری بر در است، که از من به سال و هنر برتر است. نباید که در پیش خسرو شود، که ما کهنه گشتیم و او نو شود. باربد که می‌بیند او را به بارگاه راه نمی‌دهند، چاره دیگری می‌یابد. از باغبانی که دوستش شده می‌خواهد که وقتی شاه در باغ مجلس داشت او را خبر کند. روز موعود میرسد و خسرو پرویز ساسانی به باغ میآید. باربد هم لباس سبزی میپوشد و آماده است. یکی سرو بود سبز و برگش جشن، ورا شاه چون رزمگاه پشن. بران سرو شد بربطن در کنار، زمانی همی بود تا شهریار. ز ایوان بیامد بدان جشنگاه، بیاراست پیروزگر جای شاه. خب باربد نزدیک خسرو پرویز بر بالای درخت سرو است و سازش را هم به دست گرفته. بربط را سازی کهن که در دوره ساسانی بسیار رواج داشته اما کهن‌تر از این هاست. ردش را در دالورزین تپه ازبکستان گرفتند در حدود 2000 سال پیش، در زمان حکمرانی سلوکیان و بعدش کوشانیان. گفتند احتمالاً از همینجا به مناطق اطرافش راه یافته، مثلا به هند که این نقش برجسته حدوداً 1400 ساله از آنجا پیدا شده. سیزارتا بنیانگذار آیین بودا که در حال نواختن بربط است، و این یکی پیکرکی حدوداً 1600 ساله که شاهی از ختن در غرب چین را بربط به دست نشان می‌دهد. اما لارنس پیکن موسیقیشناس برجسته بریتانیایی پیشینه بربط را بیشتر از این هم می‌داند. او پیکرک‌های گلی یافت شده در شوش متعلق به ایلامیان را که حدوداً 4000 سال قدمت دارند قدیمی‌ترین نقش‌های یافت شده از بربط می‌داند. گرچه پژوهشگران گفتند مشخص نیست این نوازندگان چه چیزی در دست دارند و بیشتر شبیه سازهایی چون تار و تنبور می نوازند، اما لارنس پیکن معتقد است که این سازها شکل اولیه بربط یا همان عود امروزی است. به هر حال بربط از هر کجا که آمده باشد در فلات ایران قرنها قبل از ساسانیان رواج داشته. حتی برخی معتقدند نام باربط هم از همین بربط آمده. گرچه در تاریخ این موسیقیدان مشهور را باربد هم گفتند و بحث درباره نام اصلیش پهلبد، پهلبد و فهلبز بسیار مفصل است، اما او را اینجا باربد می‌خوانم که توافق بیشتری بر سر آن است و فردوسی هم به همین صورت یعنی باربد نامش را در شاهنامه قافیه سازی کرده. همین نوازنده‌ای که حالا در تیسفون پایتخت ساسانیان بربط به دست بالای درخت سرو نشسته در بزم شاه خسرو پرویز. کمی صدای این ساز را بربط را بشنویم و بعد برویم به ادامه ماجرا. باربط هم همین ساز را میزد، البته نمونه قدیمیش را. دقیقا نمیدانیم او کجا به دنیا آمده. عده‌ای او را متولد مرو و برخی هم جهرم دانستند. منابع قدیمی دوره اسلامی در ایران از کسانی چون جاحظ و استخری او را زاده مرو دانستند و منابع بعد از آنها از نویسندگانی چون شمس قیس رازی و خلف تبریزی زادگاهش را جهرم گفتند. احتمالاً بنا به اشاره فردوسی که در شاهنامه میگوید باربد با شنیدن خبر مرگ خسرو از جهرم به تیسفون آمد. خسرو پرویز را پسرش شیرویه کشت و به گفته فردوسی باربد غمگین و نالان از این اتفاق انگشتان خود را برید و سازهایش را به آتش کشید. البته مورخانی هم گفتند که توانایی باربد باعث مرگش شد. ثعالبی نوشته که باربد را سرکش از روی حسادت مسموم کرد و کشت. گرچه نام این قاتل در برخی منابع یوشت هم آمده، اما در این که از حسادت او را کشتند با هم نظرند. حسادت به هنر او. باربد نغمه‌گو، نغمه پرداز، نغمه خوان و نغمه زن ماهری بوده، یعنی به قول امروزی ها شاعر، آهنگساز، خواننده و نوازنده.
او در موسیقی بر همه برتری داشت و خواننده مخصوص خسرو پرویز بوده. یاقوت حموی در معجم البلدان از قول ایرانیان باربد را در کنار شبدیز اسب خسرو پرویز و شیرین همسر او سومین چیز گرانبهای شاه دانسته که برای هیچ یک از شاهان قبل و بعد او نبوده و نخواهد بود. دربار خسرو پرویز خواننده و موسیقیدان کم نداشته. سرکش، آفرین، آزاد، رامتین، بامشاد، نکیسا و برخی دیگر که نامهایشان در تاریخ آمده. اما از زمانی که باربد در باغ برای شاه ساز زد و خواند تا پایان سلطنت خسرو پرویز مهمترین موسیقیدان دربار او بود و به چنان شهرتی رسیده که تا همین امروز هم نامش ماندگار مانده. از موسیقی باربد و الحان باربد و سی لحن باربدی که در کتاب ها نام برده شده از قبیل شبدیز، شادروان مروارید، مرغ در کوهان، بله، گنج بادآورد و امثال هم، نه نوتش در کتاب ها وجود داره و نه الحانش. سی لحن باربد فراموش شده و نمیدانیم چه بوده، اما تأثیر او بر موسیقی ایران را زیاد می‌دانند. گفتند او بوده که موسیقی را سر و سامان داده و نواها و آواهای پراکنده این فلات بزرگ را در دستگاه آورده. میگویند 360 نوا داشته تا در هر روزی از سال نغمه‌ای تازه بزند. از او داستانی درباره دو نوازیش با نکیسا برجا مانده که نشان می‌دهد تا چه اندازه چیره دست بوده. شیرین را که می‌شناسید، داستانش را نظامی گفته، اینکه خسرو پرویز عاشقش بود و در پیش. در خمسه نظامی آمده که روزی شیرین و خسرو در مجلسی حاضر شدند و قرار شد نوازندگانشان به جای آنها راز دل عاشق و معشوق را بگویند. باربد از طرف خسرو و نکیسا از جانب شیرین. نکیسا را نظامی مرد خوانده ولی شیخی شاعر عثمانی گفته زن بوده. به هر حال این دو می نوازند. نکیسا بر طریقی کان صنم خواست، فرو گفت این غزل در پرده راست. و باربد عراقی وار بانگ از چرخ بگذاشت، به آهنگ عراق این بانگ برداشت. صحنه محشری بوده حتما. برویم به همین مناسبت دو نوازی خوبی بشنویم و گفتگوی دو ساز را، وقتی دو نوازنده با سازهایشان با هم حرف میزنند. قصه باربد را از تولد تا مرگ تا آنجا که گفتند گفتیم، اما هنوز آشناییش با خسرو پرویز را ناتمام گذاشته ایم. باربد با لباس سبز در باغ بر بالای درخت سرو منتظر میماند تا شب می شود. وقتی شاه جامی بلند می کند تا بنوشد، او میزند و میخواند. میگردند و او را نمییابند. 3 بار این اتفاق میافتد تا بار آخر خود از درخت پایین میآید. از همانجا هم می شود موسیقیدان مخصوص شاه. نغمه پردازی که گفتند در بزم و رزم و حماسه و سوگواری شاه را همراهی می کرد. خبر مرگ شبدیز اسب محبوب شاه را با ساز و آواز به او رسانده، همچنان که ساخت قلعه‌ای برای شیرین را به شاه یادآوری کرده. باربد امروز مشهورترین نام موسیقیدان در فلات ایران است و قصه ما هم درباره او همینجا تمام می شود. ببد باربد شاه رامشگران، یکی نامداری شد از مهتران. سر آمد کنون قصه باربد، مبادا که باشد تو را یار بد.